سلام، نسیم هستم از مرکز زیبایی روح بلوم و این سری با 5 تا تست روانشناسی تصویری خدمتتون میرسم. هیچ غلط و درستی وجود نداره، پس اولین چیزی که به ذهنتون میاد رو باید تعریف کنید. در تست اول اگر اولین چیزی که میبینید سفینه‌های فضایی باشن، یعنی شما شخصیتی دارید که احساسات خودتون رو بسیار سرکوب میکنین، احساسات به صورت انفجاری بعداً بیرون میزنه و شما دارای بدخوابی و کابوس‌های زیادی هستید. اگر آدم فضایی اولین چیزی که دیدین، شما تمایل دارید از موضوعات بسیار کوچیک موقعیت‌های استرس‌زا بسازید، به قولی از کاه کوه بسازید. اگر اولین چیزی که دیدید دهنه غار بود، یعنی شما شخصیتی آروم دارید و اجازه نمیدید موقعیت‌های منفی زندگی رو شما تاثیر منفی بذارن. در تست دوم اولین چیزی که میبینید چی هست؟ ماه و آب، نهنگ یا آدمی که موج سواری میکنه. اگر اولین چیزی که به چشمتون اومد نهنگ بود، یعنی شما شخصیتی کنجکاو نسبت به علایق و اهداف خودتون دارید و سعی میکنید اونها رو آزمون و خطا کنید. اگر اولین چیزی که دیدید ماه و آب بود، یعنی شما شخصیتی خوشبین دارید، به موضوعات و چالش‌های زندگی به صورت نیمه پر لیوان نگاه میکنید. اگر اولین چیزی که دیدید آدمی بود که موج سواری میکرد، یعنی شما شخصیتی با اعتماد به نفس دارید، اینقدری که دوست دارید زندگی همیشه شما رو به چالش چون حس میکنید همیشه موفقید. در تست سوم اولین چیزی که میبینید چی هستش؟ تمساح، دو آدم روی قایق یا آب و کوه. اگر اولین چیزی که دیدید کوه‌ها و آب بودن، یعنی شما دوست‌های زیادی دارید و آدم‌های زیادی به شما علاقه دارن. اگر اولین چیزی که دیدید دو آدم روی قایق بود، یعنی شما آدمی اجتماعی هستید و در کار گروهی بسیار خوب عمل می‌کنید. اگر اولین چیزی که دیدید کله تمساح بود، یعنی شما دارای قدرت تفکر و تصورات بسیار فوق‌العاده و خارق‌العاده‌ای هستید. در تست چهارم اولین چیزی که می‌بینید چی هست؟ نصفه سیب، پروانه یا چاقو. اگر اولین چیزی که دیدید و به چشتون اومد نصفه سیب بود، یعنی شما شخصیت مثبت‌گرایی هستید و همه چیز رو به صورت مثبت می‌بینید. اگر اولین چیزی که دیدید پروانه بود، یعنی شما شخصیتی باثبات دارای رشته احساسات سالم هستید. اگر اولین چیزی که به چشمتون اومد چاقو بود، شما شخصی ماجراجو هستید که عاشق به چالش کشیدن خودتون هستید. در تست پنجم اولین چیزی که می‌بینید چی هست؟ بین این همه دونه قهوه باید کله آدم رو پیدا کنید. اگر زیر 3 ثانیه تونستید سر انسان رو پیدا بکنید که پایین سمت چپ هست، یعنی شما نیمکره راستتون بیشتر کار میکنه، نیمکره که مسئول کارهای خلاقانه و هنریه.